بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي خلق الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأعظم بريته الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وصحبه المنتجبين. فرارسیدن سالروز ولادت امام سوم و امام چهارم و علمدار کربلا رو به همه دوستان علی الاخص ولی اصل عجل الله تعالی فرجه تبریک میگم. امیدوارم که به حق این شبها خداوند لطفی بکند و ما را از دوستان و دنبال روهای واقعی اهل بیت قرار بده انشاءالله. قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مثل اهل بیتی كمثل سفینة نوح من ركبها نجا و من تخلف عنها غرق و هلك. به خاطر اینکه نخوام دو تا سخنرانی کاملا مجزا رو داشته باشم، در وسط سخنرانی مجبورم به انگلیسی یه مقداری صحبت بشه و دوباره برگردیم به زبان فارسی. حدیثی رو که در ابتدا بهش اشاره کردم از پیامبر اکرم که میگه مانند و مثل خانواده من، اهل بیت من، مانند سفینه و کشتی نوح. آنان که به این سفینه سوار شدند نجات پیدا میکنند و آنان که از این سفینه عقب افتادند و از این کشتی عقب افتادند خواه ناخواه غرق خواهند شد. روز سوم شعبان سال 4 هجری دومین فرزند فاطمه زهرا سلام الله و علی به دنیا آمد. به مجردی که خبر ولادت امام حسین و یا رسیدن این کودک به پیامبر رسید، بلافاصله به خانه زهرا رفت. کلبه مختصری در کنار مسجد النبی بیش نبود و از اسما که کمککار حضرت بود خواست که بچه و نوزاد رو بیاره. طبق معمول در گوش راست بچه اذان و در گوش چپ بچه اقامه و بعد از اون روز هفتم طبق ادله شرعی ما عقیقه ای رو گوسفندی رو کشتن و به فقرا تقسیم کردن و موی سر بچه رو تراشیدن و هم وزنش رو نقره دادن به فقراء مدینه. این چیز خاصی از حیات امام حسین نشون نمیده، چون تمام کتاب‌های شرعی رو ما مراجعه بکنیم هر شخصی بایستی برای نوزاد این کار رو انجام. حالا ما انجام نمیدیم اون یه مسئله دیگه است،
از خودمون سوال کنیم آخرین مرتبه‌ای که برای نوزادمون عقیقه دادیم به فقرا تقسیم کردیم کی بود؟ یه انگشت شماری ممکنه اصلا با این مفهوم آشنایی داشته باشه. اما اینش ساده است. ما اگر روایت‌های متعدد رو درباره علاقه پیامبر و امام حسین و امام حسن زیرو کنیم، جمع کنیم، می‌بینیم 100% یک علاقه بسیار شدید است. تا اونجایی که پیامبر در کوچه اگر حسین رو ببینه یا حسن رو ببینه، نه تنها این دوتا رو میشینه رو زمین و بغل میکنه، اون بچه هایی هم که با اینا دارن بازی میکنن به اون بچه ها هم احترام میذاره. سوال اینه که چرا؟ برای جواب دادن به این سوال، یعنی معرفی شخصیت امام حسین یا بقیه ائمه، اگر ما فقط از لنز شهادت و عاشورا و تراژدی بخوایم بحث بکنیم، ما یه مشکل اساسی ایجاد کنیم. اگر لطف کنین فعلا اینو بذارید کنار تا بعد. تا اونجایی که ما میبینیم احترام خاصی پیامبر اکرم برای امام حسن و امام حسین، روایت های متعدد. این اشاره شد به یکی از این روایات: حسین منی و انا من حسین، الحسن و الحسین سیدی شباب اهل الجنه یا سیدا شباب اهل الجنه، ان قاما و ان قعدا، چه قیام کنن چه بشین و روایت های دیگر. ما اگر امشب واقعا بخوایم یک خورده شخصیت حسین رو معرفی بکنیم، به چه صورت باید شخصیت رو معرفی؟ سوالی است که مکررن میشه. چند شب قبلی که از خواهران اومد و یک سوالی رو کرد، اون این که بچه های ما یه مشکل اساسی دارن. وقتی که بحث از حسین میرسه جلو، بلا فاصله این سوال رو مطرح میکنه که آقا شما میگید تنها بحثی رو که شما میکنید، لطفاً خواهران و برادران دقت کنن، بچه ها رو اگر نمیتونن کنترل کنن در اون اتاق اونجا نگه دارن تا ما بتونیم یک 45 دقیقه برنامه تمام بشه. اگر ما سوال کنیم که اگر شما فقط هدفتون جمع شدن در مراکز برای برقراری یادبود از تراژدی کربلا است، ببینید سوال از مغز یک جوان که معنای امامت رو به درست درک نمی‌کنه، فقط شخصی است در یک حادثه تاریخی براش پیش اومده، 72 نفر رو کشتن، با اسماشون هم اومدن از روش رد شدن. براش جای سوال هست آقا وقتی که ما در کتب تاریخمون میبینیم در همین 60-70 سال قبل کوره های آتش سوزی مردم را زنده زنده میسوزوند، جای تعجب براش برای این بچه خانه‌های سوال پیش میاد که آقا چه چیز امتیازی در اینجا هست که شما اینقدر دربارش بحث میکنید. ما باید به چه صورت به بچه هامون شخصیت امام رو، ائمه رو به طور کلی روشن کنیم. این مسئله مهم است. حسین تنها عاشورا نیست. حسین عاشورا معراج حسین، اما حسین یعنی 55 سال عبادت، عرفان، اخلاق، مبارزه، به دیگران رسیدن، احساس مسئولیت کردن، صبر، استقامت، توکل بر خدا، تقوا، خوف از خدا و به عبارت دیگر بنده واقعی خدا بودن. لنز کربلا فقط معراج حسین رو به ما نشون میده، اونم اگر ما درست بتونیم شرح بدیم. ما در شب‌های قبل این نکته رو اشاره کردم که اگر ما بیایم زندگی ائمه رو برداریم تجزیه و تحلیل کنیم، می‌بینیم 7 مسئولیت کلی در اختیار ایناست. اول رهبری سیاسی جامعه اسلامی است. دوم رهبریت و مرجعیت دینی جامعه اسلامی است.
و نمونه زنده و کامل علمی برای جامعه است. سوم، حفظ دین از تحریف و تزویر. چهارم، حفظ وحدت مسلمان ها و یگانگی امت. پنجم، تشکیل یک گروه پایه که بتواند در بافت سیاسی و اجتماعی جامعه فعال باشد و این رولی است که ما الان در این جامعه ها بایستی ادا کنیم. ششم، جلوگیری از تبدیل دین به یک تئوری فقط که عمل درش نیست. بعداً هفتم، حفظ بافت اجتماعی و انسانی یک جامعه است. تمام ائمه با توجه به شرایط زمانی و مکانی خاصشون به یک شکلی به این هفت مسئولیت در ارجحیت قرار میدن براشون. بعضیاشون اول، دوم، خلاصه حفظ مسائل دیگه. اون شبی که این مسئله رو مطرح کردم گفتم که حتی امیرالمومنین در سخنرانی‌هاش و بقیه ائمه این مسئله رو مطرح میکنن. در ضمن برای اینکه من بتونم بدونم آیا احتیاجی برای ترجمه به زبان یا قطعی به زبان انگلیسی هست، چند نفر از خواهران و برادران میخوان که به زبان انگلیسیش صحبت بشه. این سوال به زبان انگلیسی بپرسن. بله؟ این سوال به زبان انگلیسی بپرسن. Could I ask everyone, those who are present, how many of you would prefer the lecture, or at least part of it, to be in English? Let me, okay. What I'm going to do, going to say most of it as I go, explain and unpack in Farsi and then try to come back to English. So far, what I have said, if we look at the history of Islam, and particularly with regard to the birth of Imam Hussein alayhi salatu wassalam, does this young lady has a mother or a father? She's staying over there now. They take care there. On the 3rd of Sha'ban of the 4th year of Hijrah, a news came to the Holy Prophet that your daughter had the second son. The Prophet comes to what is considered to be the house of Fatima. The house of Fatima was nothing more than a small hut, small room within the periphery of the mosque. And asked Asma, who helped Fatima Zahra to bring the child. The child was wrapped and given to the Holy Prophet. The Prophet, according to the tradition, recited adhan in the right ear, Iqama in the left ear, and after 7 days sacrificed a sheep or an animal and gave it to the poor and the needy of Medina as aqiqah. And after giving that, they shaved the hair, and the weight of the hair was given as silver to few poor families. Nothing specific about or special about this act or these acts. If you refer to books of what we call religious duties and recommendations regarding having children, we see this to be the norm. Every parent, all parents are required, once a new child is born, to go through this process. We don't do it, that's a different story, but it is an obligation. The question that is what we are asked is, how, if these are ordinary events, there is no doubt when we put all the literature together regarding the third Imam and the second Imam, what we conclude from it, that these two were unique individuals, that the Holy Prophet paid extreme attention to them. You only need to go, the Holy Prophet is in sajda, prostration. Hussein walks into the mosque and mounts the Holy Prophet on the back.
the Prophet stays in Sujda until Hussein dismounts. When he walks around Medina, if he sees Hussein is playing with other children, he sits, not only shows respect to Hussein, respects to other children that are playing with Hussein. There are mountains of tradition collected and compiled in different books regarding the importance of Imam Hassan and Imam Hussein. Husaynun minni wa ana min Hussein. Al-Hasan wal-Hussein Sayyidi Shabab Ahl-Jannah. Even the hadith that I started my lecture with, مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. He draws a parallel between Ahlul Bayt, his own close families, and the boat that Prophet Nuh used to escape the flood. And he says, those who come into the boat will succeed, and those who stay behind would die old fate. How do we go about? This is my question. How do we go about? And by the way, this question is being asked by brothers and sisters. A few nights ago, a mother came to me with this particular question. If we fail to teach our children the role of Imam, if we fail to explain to them who these people are and what they stand for, and the only conception that they have about Imam Hussein is purely through the lens of the tragedy of Karbala, then they have every right to ask the question. The question posed was, if you go to the mosque, if the entire effort goes through the commemoration of a tragedy where Hussein is as a figure within this tragic event, what is so special about this tragic event? You talk about 72 people being killed and slaughtered. What about events that took place 60, 70 years ago in which furnaces were turned on for days and humans were burned alive? For a child that has no perception of the whole notion of Imam and the critical role that Imam plays in society, and the position that they have, it's a natural question to ask. You can't tell them, well, this is kufr, you don't ask these questions. No, we have failed to explain to them. No, it's the inquisitive nature of a child's mind is to ask questions. Look at the hadith that we have from the Holy Prophet that encourages the parents not to stop the children from questioning, but prepare themselves to answer these questions back. So the children have every right, the young, the adults, the teenagers have every right to ask. Now, to begin answering and unpacking this, a few nights ago when I was talking about the role of Imama, and particularly the night where I discussed the birth of the Imam Amir al-Mu'mineen, I mentioned this particular issue, that if we collect all the traditions and put them together, from the tradition comes out about 7 broad responsibilities that all Imams have. Number 1, they deserve the right to be the political leaders of what we call the Islamic Ummah. The true leaders. Number 2, they reserve the right and they consider themselves the individuals that were given the responsibility or to guide society, and they were the leaders the intellectual leaders of the society. Number 3, to protect the deen of Islam from fabrication and deviation. 4th, to protect the unity of Ummah. 5th, to create a group of people that could become the foundation of what we call the whole movement
for liberation within the Muslim, the social structure that existed. And we see our presence today as a Shia here because of the success of those plans. Number 6, protection of unity of the entire, and fourth and fifth, and the 6th was to prevent religion from being converted into a mere theory that cannot be practiced. Where practice and theory, there is a conflict between them. And the deen and the faith simply remains in books and not practiced outside. And the protection of what we call social infrastructure within the society. But these are within the time and space and the condition that was imposed on them. They decided to give priority to one of these 7. Now, if we were to look at Imam Hussein purely through the lens of Ashura, we really are doing injustice. Or look at Imam Hassan purely through the peace treaty that he made with Muawiyah. Or Imam Amir al-Mu'mineen in one piece of his life, and other Imams the same. If we look at Imam Hussein, Ashura was the culmination, what we consider to be the Mi'raj, the ascension to heaven for Imam Hussein. Hussein was the bringing together of 55 years of struggle, patience, submission to the command of Allah, struggle, and sabr, which means being fearful of Allah and being the true image or the true example of what we call the best human being with that. Now, how do we go around and explain this in our life to our children, the youth, and so on, so that they have a better understanding, would not consider... there was a conference a few years ago in Montreal. A Shia Muslim, or Muslim, stood up. The conference was on the role of Fatima al-Zahra in our life. And a Shia Muslim stands up and says, Fatima is an historical event. Something that happened 1,400 years ago. It's not relevant to our time. Where did we go wrong? Because we relied on one piece of somebody's life without giving the whole picture. Now, how do we go around explaining or trying to understand? Because of the time factor, let's see whether those conditions or part of those conditions, characters that existed in the life of Imam Hussein or Ahlul Bayt, exist in our life. یه سمیناری بود در مونتریال حدود 7-8 سال قبل درباره فاطمه زهرا سلام الله علیها. دختر شیعه، دختر جوان شیعه در کنفرانس بلند شد و از یکی از سخنران‌ها این سوال کرد که آقا فاطمه زهرا یک قضیه تاریخی است، واقعیتی در زندگی ما نداره. چرا ما هی برمیگردیم به فاطمه زهرا؟ اینی که ما الان لازم داریم این نمونه زنده است در جامعه ما. حالا ما بیایم واقعا ببینیم این صفات ائمه چی هست و چه بود و کدوم یکی از اینها در زندگانی ما هست. خیلی به راحت ما میتونیم پرچم سرخ حسینی رو تکون بدیم، به راحت میتونیم سینه حسینی رو بزنیم، به راحت میتونیم دم از حسین و عاشورا بزنیم. اما آیا ما کسانی هستیم که دارای بعضی از صفات حسین و زندگی حسینی باشه یا ائمه باشه یا نه؟ حدیثی که میگه من رکبها نجا، یعنی اگر بنا شد سفینه نجات باشن، زندگی اونها بایستی زندگی نمونه برای ما باشه. کدام یکی از صفات اینها در زندگی ما شکل گرفته؟ اگر ما به قرآن مراجعه بکنیم، در بعضی از گفته ها این مسئله هست. انسان رو قرآن به 3 دسته تقسیم. انسانی که
قرآن میگه اولئک کالانعام بل هم اضل، از حیوان هم پستر. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل السافلین. قرآن بعضی از گروه انسانها رو از حیوان پایین‌تر می‌دونه. اولئک کالانعام بل هم اضل. بعدم میگه به پیامبرش وقتی با این افراد داری روبرو میشی درهم یأکلوا و یتمتعوا و یلههم الامل، اینا رو ولشون کن، خوش باشن با شکم و این مسائل مادی و بین آرزوهای خودشون. این یه انسان دیگه رو قرآن به عنوان ولقد کرمنا بنی آدم یه حالت احترام براش قائله، در بین بقیه چیزای احترام خاص براش قائله که بهش میگه و سابقوا الی مغفرة من ربکم. اینجا از مرحله حیوانیت یک مرحله رفته بود. اعدت بهشت یا مسئله نجات اعدت للذین آمنوا بالله و رسوله، برای کسانی که ایمان آوردن. یعنی از این مرحله اول مدن به این گروه دوم و گروه سوم کسانی هستند که معرفت الهی در نهاد اینها اصلا شکل گرفته، تمام زندگیشون بر طبق دستور الهی. درباره حضرت ابراهیم ما داریم قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین، تمام زندگی من به خاطر خداست. علی در یکی از سخنرانیش میگه طوبی لمن اخلص لله عمل و علم و حب و بغضه و اخذه و ترکه و کلامه و صمته. خوش به حال کسی که برای خدا علم و عمل و بغض و حب و سکوت و فریادش انجام میده. همه چیز برای خداست. این مرحله سوم. ما دندون طمع رو نمیتونیم گرد کنیم بگیم ما جزء این مرحله هستیم. بذاریم کنار اینا رو فعلا. اینها رو به عنوان نمونه‌های زندگیمون قرار بدیم. آیا ما اجازه دادیم مادیات به اندازه زندگی ما رو کنترل کنه که واقعا ارزش خودمون رو آوردیم پایین و معادل حیوانات کردیم؟ حسین میگه برای انسان همین بد که خودش رو به اندازه بیاره پایین که با بقیه حیوانات در یک سان. شعر حافظ من ملک بودم و فردوس برین جایم بود، آدم آورد در این دیر خراب آورد. یا اینکه امیرالمومنین در یکی از کلامش اشاره میکنه ای فرزند آدم خریدار واقعی تو خداست، به چیزی ارزون تر از خدا خودتو نفروش. بحث از حسین میکنیم، میخوایم شخصیت حسین رو ببینیم. آها خودمون رو به چی فروختیم در زندگیمون؟ به کار کردن از ساعت 8 صبح تا ساعت 7 شب، به خونه های کذاییمون، به مسافرت هامون، بالاخره به مادیاتمون. خدا کجا رفت تو این معادله؟ یه خدا بیامرزدش که از سخنران معروف تهران به نام آقای هسته‌ای، ایشون خیلی گاهی اوقات در سخنرانیاش مسجد اصل عز الله تهران میرفت منبر جوک میگفت، یعنی پند و موعظه رو در لابلای جوک به مردم معرفی میکرد. یه روز در یکی از سخنرانیاش گفت خدا آی مردم بیاید مشرک بشید. یه دفعه همه جا خورد، یعنی چی مشرک بشید؟ گفت آقا خدا لااقل شما که در زندگیتون خدا اصلا وجود نداره، لااقل بیاید خدا رو یه خورده با چیزهای دیگه بذاریدش، مشرک بشید. ما بحث از حسین میکنیم. حسین آقا وقتی که تیر به قلبش خورده بسم الله و بالله و فی سبیل الله، به خاطر خداست. تیکه پارشون کردن، زینب سلام الله علیها آمده سر تل زینبیه و ایستاده اللهم تقبل منا هذا القربان، این قربانی کوچک از ما قبول کن. این اهل بیتن.
ما چقدر از اوصاف زندگی اینها در زندگیمون وجود داره. و با اعمال خودمون یه حجابی دور خودمون درست کردیم. شعر حافظ که میگه که فقیر و خسته به درگاهت آمدم رحمی، این غزل 266 که جز ولای تو هم نیست هیچ دستاویز. بیا که هاتف میخانه دوش با من گفت که در مقام رضا باش و از قضا مگریز. میان عاشق و معشوق هیچ حائل نیست، تو خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز. خدا دائما در زندگی بشر هست. در اون شب گفتم میگه من از رگهای گردن شما به شما نزدیکترم. ما این که حجاب بین خودمون و خدا ایجاد. کی ما میخوایم این حجاب رو برقرار کنیم؟ اگر میخوایم وایسیم دم از حسین بزنیم، لااقل بعضی از صفات حسین در زندگی ما باشه. صبر و استقامت. صبر رو به 3 دسته تقسیم میکنن. صبر بر گناه که گناه انجام ندید. نفس اماره میخواد که شما رو وادار کنه که گناه انجام بدید، شما کنترل کنید. صبر بر ثواب، این 3 تقسیم رو امیرالمومنین میکنه. صبر بر ثواب، نفس اماره نمیخواد کار خیر انجام بدید، شما برید نه کار خیر رو انجام بدید. و صبر بر مشکلاتی که نتیجه از گناهان ما نیست، خداوند میخواد ما رو امتحان. امام صادق میگه که شیعیان ما رو به 3 دسته میشه تقسیم کرد. امشب چون شب آخر I'm going for broke. لذا don't show me time, don't point to your watches because I'm not going to stop until I realize that I have done my duty. I may not have the opportunity. So امام صادق میگه که لذا تلفناتون هم بذارین تو جیباتون، ساعتاتون رو برگردونین به عقب. Forget about time. امام صادق میگه شیعیان ما رو به 3 دسته میشه تقسیم کرد. I'm going to leave you با این نصیحت. یعنی امشب دسته از شیعیان ما هستن که از شیعه بودن نان میخورن، موده. It's fashionable. عده دیگه هستن که میگه مثل شیشه پاک روشن، اما کوچکترین تلنگی بهشون بزنی پخش میشه. و یعنی صبر و تحمل در مشکلات ندارن. گروه سوم همانند طلا که هرچی در آتش میاریشون بیرون شفافتر خواهد شد. حالا بیام ببینیم ما در کدومی که از این 3 گروه قرار میگیریم. خدمت به خلق یکی از کارهایی بود که امام حسین بهش معروف، حتی به دشمنش خدمت. شامی وارد مدینه میشه، میگه این حسین ابن علی که اینقدر شهرت گرفته کجاست؟ اینجا نشسته داره درس میده. رفت پلوی حضرت شروع کرد بددهنی کردن، شامی فحاشی کردن به تو و پدر تو امسال. حضرت ساکت نشست، هیچی نه. وقتی که تمام کرد رو کرد بهش گفت که به نظر میاد غریبی در این شهر. در خانه من به روی تو بازه، اگر کمکی از دست من برمیاد برات انجام. شب شامی رو برد به خانه خودش، با احترام ازش پذیرایی کرد. صبح که شد بعد از یه تفسیر اجمالی از وضعش که وضعش ناجوره، یک کیسه طلا هم بهش داد، ازش هم معذرت خواهی کرد که من الان دستم خالیه وگرنه بیشتر از این تو میدم. خدمت به خلق. ما کی خدمت به خلق کنیم؟ شعریست که الان من نوشتم، میگه که دانی که چرا خدا به تو داده 2 دست؟ من معتقدم که اندران سری هست. یک دست به کار خویشتن برپردازی، با دست دیگر ز دیگری گیریده است.
کار خدا کلاست. به شما یه سری امتیاز میده، میخواد ببینه که چیکار باش میکنه. امام صادق میگه آقا وقت فقیری یا محتاجی در خانه من میاد درنگ نمی کنم در جوابش. چرا؟ چون من میدونم خداوند یه فرصتی رو به من داده که منو امتحان کنه. اگه من نکنم از من میگیره میدهش دست کسی میگیره. وقتی ما بحث از حسینی بودن میکنیم صفات حسین رو ما داریم، به خلق خدا کمک میکنیم، صبر و استقامت در زندگیمون داریم، اوصاف حیوان بودن درمون نیست، لااقل مقدمه است بریم به طرف حرکت. همین مسئله سه دسته‌بندی رو امیرالمومنین در اون خود چیز معروفش با کمیل یا کمیل الناس ثلاث، فعالم ربانی کسی که راهش مشخصه، و متعلم علی سبیل نجات کسی که داره کوشش میکنه، و همجون رعا حیوانانی بیشتر نیستن. معیارشون چیه؟ یمیلون مع کل ریح، و هر بادی میرن، هیچ هدف و مقصدی در زندگیشون نیست. ما جز کدومی که قرار میدیم؟ وقتی ما بحث از این میکنیم که سفینه نجاتن، آیا ما واقعا درک خودمون قبل از اینکه بیایم برای بچه هامون شرح بدیم درک کردیم که ائمه کی هستن؟ چه رولی رو در جامعه دارن؟ چه صفاتی رو دارن؟ این 55 سال عرض کردم معراجش عاشورا بود، اما بقیه 55 سال چی شد؟ ما اگر بنا شد در زندگی روزمرمون خدا وجود نداشته باشه، هوا و هوس حاکم باشه به طور کامل، اون چیزی که دیکته میکنه برای ما اجنده ما رو و برنامه زندگیمون هوا و هوس ماست، غیر از حیوان میتونیم چیزی دیگه ای باشیم؟ غیر از اون شعری که میگه در روز قیامت حشر به صورت عمله. عمل تو در دنیا چی بوده؟ با همون قیافه در روز قیامت زنده خواهی شد. حالا دیگه کم کم، یعنی بیش از اندازه هم تقریبا وقت صرف شده، 45 دقیقه تقریبا با کم زیادش. شب آخر سخنرانی اگر فرصتی شد دوباره در آینده، شاید اولین چیزی که میخوام از برادران و خواهران تقاضا کنم که اگر نقصی در طول این مدت پیش اومده، کوتاهی از طرف من بوده، ببخشید. در ضمن دعا میکنم که خداوند توفیق کامل به همه شما عنایت بفرماید و این مسئله حسینی بودن و مکتبی بودن آسون نیست. جای ما اینجا نیست. ارزش ما رو خدا فقط میدونه. زندگی وقتی مفهوم خواهد داشت که برای خدا بود در همه چیزش، اون وقتی که یه شکل دیگه رو با خودش میده. بیایم از این شب‌هایی که باقی مونده از ماه شعبان تصمیم بگیریم یه تغییر و تحولی در زندگی و یه روش دیگه‌ای رو ما رو برای نگاه کنیم. در تمام روایت ها هست انسان مؤمن رو خداوند خلق نکرده برای اینکه در دنیا راحت باشه. اگر راحتی مادی دنیا معیار زندگی ما قرار گرفته، ما به قول اون یک مشکل اساسی در زندگی هست. اگر راحتی زندگی رو ما بر اهداف و بر مکتبمون ترجیح بدیم، یه مشکل بدبختی بزرگی در میان هست. برادران گفتن که امشب چون شب سوم شعبانه با خواندن امن یجیب برای بخصوص اونهایی که گرفتاری دارن و اونهایی که مریض دارن، بخصوص از همه برادران خواهران تقاضا میکنم که با 5 مرتبه امن یجیب خوندن به خصوص اونهایی که گرفتارن رو در نظر داشته باشن، مریضدارها، گرفتارها، اونهایی که در زندگیشون خلاصه از خدا بخواهیم. میگه از خدا بخواهید که تقوا رو به شما بده که اون مقدمه خدا مرکزیت قرار بگیره در زندگیتون. بدون خدا هیچ چیزی امکان پذیر نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه اما یجیب المضطر اذا دعاه
السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. خداوند به مقدسان درگاهت قسمت می‌دهیم ما رو ببخش و بیام. گذشتگان ما رو روحشون رو شاد بفرما، از تقصیراتشون بگذر، توفیق عمل صالح رو به ما عنایت بفرما، با کمک خودت ما رو به راه راست و از پیروان اهل بیت قرار بده. اونهایی که گرفتاری دارن، مشکل دارن، به هر شکلی هست مشکلاتشون رو برطرف بفرما، فرج مولا امام زمان رو تعجیل بفرما. النبی و آله الفاتحه مع الصلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خب ما هم تشکر میکنیم به نمایندگی از بورد، از آجی‌ها و نمایندگی تمام اعضای این مرکز اسلامی که در این گرچه ما یک کماری 100% درست نبودیم و بسیار مسائل یعنی ناسامانی ها داشتیم، کم و کاس داشتیم، امید است ما را مورد عفو خود قرار داده باشند و یک جهان تشکر میکنیم از اینکه در این 3 هفته که با ما تشریف داشتن راستی استفاده خوب کردیم و کسانی که میخواین فردا هم از آجی‌ها استفاده کنند لطفاً در پاویلیک تشریف بیارن با خانواده‌هایشان چند ساعتی را با اونجا بگذارن که روز مندی بخیر دوباره عازم کلرادو بشه. امیدوارم با صحت و سلامتی بخیر برن. امید است از ما و شما خوش باشن. ما خود راضی و خوش هستیم. انشالله خداوند همیشه صحتمند و سلامت داشته باشن به برکت صلواتی بر محمد و آل محمد.